آجی خیلی سرحال بودم، رسیدم تو جیم یهو نمیدونم چی شد، اصلا یهو انگار زیر یه تیوب یه با چاقو زدن سوراخ یانو کاستا کورتایی کردم منو. خیلی بیحال تمرین کردم، یعنی سنگین زدم و اون شور و شوق جوانی در من نبود. میدونم به خاطر چیه، احتمالاً باید یه تعویض روغن برم. مردیم ما دیگه داداش، باید آدم حقیقت رو بگه دیگه. امشب یعنی هر جوری هست اگه دیدین یه زود خوابیدم بدونین دارم صفحه کلاژ گیر پایین میارم. امشب کلاژ بازیه وگرنه کلاژ خودم فردا در میره. اینو من دارم حقیقت میگم. الان برم خونه یه دوش تابستانه بگیرم، یه غذا بخورم و بیفتم رو گوشی ببینم که قلاب کجا میفته. اما ژپتو کوسیتو